در ادامه تجهیز کمپرمون ما یه سری وسیله‌های گوگلی خوشگل گرفتیم که توی ماشین استفاده میشه. جهیزیه خریدیم براش. حالا تو این ویدیو میخوام بهتون نشون بدم که چیاست، شاید به درد شما هم بخوره. قبل از هر چیزی بهتون بگم که ما 2 تا از این سبدا گرفتیم برای ارگانایز کردن وسایلمون. اینجوری با این سبدا میذاریم زیر تختمون، دیگه شلخته نمیشه. اولین چیزی که بهتون نشون بدم که خیلی هم گوگلیه این سته. اینو سامان خیلی دوست داشت. به اصرار سامان گرفتیم، بعدا من عاشقش شدم. اینا توش نبوده، رو درشون بیارم. این سته یه دونه تخته داره. این چی میشه؟ قاشق چنگال میشه؟ چی میشه؟ کفگیره. بعد 2 تا هم چاقو. بعد این چاقو هم خیلی تیز و خوب و خفنه. بعدش ما اومدیم یه سری چیزای دیگه که من احساس می‌کردم احتمالاً نیاز بشه رو گرفتیم. خوبی این سته این بود که خیلی راحت اینا توش جا شد. اینا هم دیگه ادابازی من و سامان. این از این. نظافت خیلی مهمه. پس ما یه حوله گرفتیم که همینقدر کم حجم باشه و خیلی بزرگه. فکر میکنم این همون حوله نانو میشه. خیلی جذب آب خوبی داره. اینا رو بعداً باید جمع کنم. الان خیلی‌ها میپرسن مگه شما تو کمپرتون حمام دارین؟ بعد میگم که نه. ولی خب دلیل نمیشه که ما دوش نگیریم. پس چیکار کردیم؟ ایشون رو گرفتیم. این یه دونه دوش خیلی باحاله که البته بگم الانم به درد میخوره. انقدر که آب و برق قطع میشه، اگه اینو بذاری توی منبع آب میتونی در مواقع اضطراری دوش بگیری. خیلی هم دوش باحالیه. این یه دونه دوشه که با فندکی یا با برق ماشینمون خیلی راحت کار میکنه. برق ماشین ما هم فعلا اینه. این یه پاور استیشنه که هم برق 220 ولت بهمون میده، همین که میتونیم بهش فندکی وصل کنیم 12 ولت هم میده. برندش هم اکوفلو مدل ریور 2. چیز دیگه ای که برای ونمون لازم داشتیم، چون مجبور بودیم مثلا گاهی دستامون رو خشک کنیم، یه دونه ترسید، یه دونه گربه است. شما وقتی دستتون خیس باشه قشنگ می‌مونین بهش و دستتون پر پش میشه ولی خب خشک میشه. پشماشو. یه سری بگ و اینا گرفتن که ارزش معرفی خاصی نداره برای کفش و برای وسایل ریزه میزه. اینا هم 2 تا لیوانه که توی نمد پیچوندیمشون. حالا این لیوانه که چیز خاصی نیست، به سلیقه خودمون ما گرفتیم ولی ترجیحاً فلزی. این پارچه‌های نمدی رو ما به خاطری که خیلی به صدا حساسیم و توی کمپر پر از وسیله است قاعدتاً اینا رو گرفتیم که دورشون بپیچونیم که هی تق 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 شق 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 اینا صدا نده. لیوانا رو هم به خاطر سامان نشون بدم. خیلی زحمت کشیده تا پیداشون کرده. دومتو بزن کنار. ناراحت شو. آشی. بریم سراغ یه سری وسایل آشپزخونه خیلی گوگلی. من خودم خیلی عاشق اینام. از اونجایی که ما خیلی به چوب علاقه داریم، سعی کردیم این المان چوب رو توی همشون حفظ بکنیم. شیرجوش ادایی مدرج هم هست. میفهمی چقدر داری شیر میجوشونی، چقدر هم برامون مهمه حتما توی کمپر بدونیم چند سیسی شیر میخوریم. چرا مهمه؟ دلیل خاصی نداره. چون تو قهوه بدون شیر نمیتونی بخوری. خب من که همینجوری میریزم شیر رو. خیلی واقعا پیمانش برام مهم نیست. شیر باشه کوفت باشه. بعدی یه دونه رنده گوگلی. خیلی گوگلیه. کتلت میخوایم درست کنیم، پیاز رنده کنیم. چه کثافتی بزنیم ما تو اون باشه. پوستکن، جهت کندن پوست بدخواهاتون. فلفل دونه استفاده شده. تو خونه داشتیم اینو. این ست گوگلی که باز اینم سامان پیدا کرده از برند هپی کمپه. اینم برای ادویه است. ادویه هایی که حجم کمتری داره رو این تو میریزیم. جای ادویه هم توی کمپر اون درست کردیم. توی اون ویدیویی که باید فاینال کمپر رو بهتون نشون بدیم بهتون نشون میدم چه جوریه. اگر ویدیوی تجهیز کمپر اونم ندیدین اینجا کلیک کنید، میتونید برین ببینیدش. یه تجهیز ابتدایی و اولیه است که حالا توی ویدیوی بعدی بهتون نشون میدیم که چه جوری کاملش کردیم و نتیجهش چی شده. این نمک فلفل پاشم یه چیز خیلی باحاله که پازلیه. ببین این که به هم دیگه چسبیده است، آسونه، مگنت داره. ولی شاید فکر کنید که آقا اینو از کجا باید پر کنید؟ حدساتون رو تو کامنت بنویسید. این یه مگنت اینجا داره که خیلی هوشمندانه اینو میزنیم به اینجا و درش باشه. خیلی باحاله. خوبی مگنت داشتنش هم اینه که یک گم نمیشن، دو باز تق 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 صدا نمیدن. حالا شاید فکر کنید این سطل آشغال ساده است که تو خونه‌های همتون هم هست. نه خیر، این تو مکافات داره. مکافاتمون فعلا اینطوره. اینا برای ماشین گرفتیم، در حد 2 تا فنجون مناسب قهوه میده. گفتی که ما باید تریاک بکشیم. اینا هم که دیگه چیکول پیکولای آشپزخونه است. این زیر قابلمه قرار میگیره.
بعد دستگیره و اینام که معرف حضورتون هستن. یه چیز خیلی گوگلی ما گرفتیم اینجا بهتون نشون بدم، بازم توی نمد پوشوندیمش. قوری کتری مونه. ما دوست نداشتیم از اون چیزای تکراری کمپری بگیریم که همه دارن، مال کوهنورداست. اینو گرفتیم، خیلی هم دوستش داریم. آخرین چیزی که برای کمپرون گرفتیم، شما چرا اینجا نشستید؟ قابلمه که با توجه به اینکه شما چند نفرید خب سایزش رو انتخاب میکنید. بعد ما یه چیزی گرفتیم که با یه آب خیلی کم و خیلی راحت شسته بشه. سایز مایه تاور هم یه جوری انتخاب کردیم که حداقل میخوای یه چیزی توش درست کنی 30 شی، اون کوهنوردی خیلی کوچولو به درد ما نمیخوره. سایزش هم فکر کنم 20. در نهایت هم چیزای دم دستی مثل نمگیر و سبد نمیدونم سبزی و میوه اونجور چیزا رو هم تو سایزای کوچولو گرفتیم که دیگه همه چیزمون تکمیل باشه دیگه. اینا چیزایی بود که ما تا الان به ذهنمون رسید که برای سفر با کمپر نیاز داریم. حالا اگر شما تجربه ای دارید یا اینکه الان چیزی به ذهنتون رسیده که احساس کردید کمه و ما باید بگیریم، حتما برام توی کامنت بنویسید. لایک هم که یادتون نره، سابسکرایب هم که دست شما درد نکنه.